بسم الله الرحمن الرحیم. از لکچر گذشته خو انزرت و اپدیت و دیلیت و چیزا خلاص شد. الان من اینمی کارا را قسمی که در انتیتی فریم ورک برتن کمک تشریح کردم و لینک به واسطه از دو چیز میکنیم. ما یک پروژه نو میگیریم، وب اپلیکیشن، entity align queue digital application MVCs ما یک چی جور میکنیم در جا کنترلر یا کنترلر جور میکنیم. چی جور میکنیم؟ کنترلر اد میکنیم. خب کنترلر گرفتیم، کنترلر اد میکنم. کنترلر نام میتم student کنترلر اد میکنم. کنترلر اد کردیم میم دیجا یک ویو جور میکنم. گو تو اد ویو بنام اندکس جور میکنم. لیاوتی چیزایش گرفته خلاصه. دیجا ده ویو هر چیزش پاک میکنم. صحیح ببینیم که ده ویو هیچ چیز نیست. صحیح حالا ده ویو یک دراپ داون جور میکنم. چی جور میکنم؟ یک دراپ داون، یک سلکت. صحیح دیگه دیزاینش خودتان جور کنیم. من صرف یک سلکت جور میکنم که هدف ما ایست که علی سلکت ما میگیرم فل میکنم. این سلکت چی میکنم؟ نه دیجا دراگ اند دراپ نمیکنیم. صحیح دیجا تمام چیزا رو باید ما چی کنیم؟ خود ما جور کنیم. میبینید دیجا دراگ اند دراپ اگه سعی کنیم دیجا ما دراپ داون نداریم. قصه دراگ اند دراپ خلاص اصلا باید خودتان کد نشته کنیم. صحیح خودتان چی نشته کنی؟ کد نشته کنی. دراگ اند دراپ از یک طرف خوب است، از یک طرف جنجال داره. خوبیش است که آسان است، ساده است، از گوشش بگی یا برتا خلاص. جنجالش است که با آزادی مکمل برات نمیده که سرزو چی میکنی هر چیز سرچ کردن نمیده. صحیح اگه خوبی داره بدیش است که تمام چیزا را که دلت میخوای و سرچ مکمل کردن نمیده. و ASP.NET وب فارم که است او کلوز سورس است. چه قسم است؟ کلوز سورس است. حالی مارکت طرف چی میره؟ طرف اوپن سورس میره. ایرا ایدی میتیم که چی؟ مثلا ایرا از لیست فکلتی فیل میکنیم. DDL فکلتی. DDL چی؟ فکلتی. دیجا یک دان آپشن اضافه میکنیم. ویلیو میتیم با آپشن که 0 و اینجا نشته میکنیم select. خلاص select نشته میکنیم. رن میکنیم میبینیم که چیز خاص نو در ایتال فعلا اضافه نشد. میبینیم که در سلکت چیزی نیست نه؟ یا که خواه کلاس بتایمش که کمی منظم شو. فارم کنترول صحیح شد. فارم کنترول و در یک دیف اضافه کنیم. ایره در یک دیف فرتیم. ایرم کلاس بتایم فارم گروپ. صحیح شد. ایره چی بتایم؟ فارم گروپ. خب حالا میبینیم که دایی صرف یک ریکارد است. چند ریکارد است؟ یک ریکارد است نه سلکت. حالا میخوایم که دایی ریکارد از دیتابیس بگیریم و دیجا دیسپلی کنیم. صحیح؟ خب دیتابیس میگیریم و دیجا چی میکنیم؟ دیسپلی میکنیم. به خاطر ایزو
مایم در کجا؟ در student controller. پیش student controller مایم دیجا با مسئله entity framework در مادل خود مایم مادل جور میکنیم. خب دیجا متوجه شی. entity framework ما را از edu.net خلاص میکنم. ایره کلوز میکنیم دیجا. رایت کلیک میکنیم. اد میکنیم. نیو آیتم. در نیو آیتم مایم دیجا entity که نشته کنیم شاید edu.net entity model میبینی model edu.net entity model ہے از اینجا میگیریم ایره نام میتیم my model هر چی نام که میتیم my model و ایره چی میکنیم add میکنیم my model چی میکنیم add میکنیم حالی چی میکنیم database موجود است از database ما classes جور میکنیم از چی classes جور میکنیم از database موجود است بعضی اوقات قسم میشه که ما از کلاسز دیتابیس جور میکنیم حالی از دیتابیس جور میکنیم کلاسز نیکست کانکشن رو میبینیم کانکشن نیست نیو کانکشن اضافه میکنیم دیگه دات نشته میکنیم مایم پایین دیتابیس رو سلکت میکنیم کدام دیتابیس است دیتابیس تست است کدام دیتابیس است دیتابیس تست سلکت میکنیم صحیح مثلا ما دیتابیس از هر دیتابیسی که ما میخوایم ریکارد بگیریم سلکت کرده میتونیم صحیح اوکی میکنیم و کانکشن رو تست میکنیم میبینیم کانکشن و کانکشن صحیح ایرا اوکی میکنیم کانکشن این اضافه شد save connection setting in web.config ما connection در web.config save میکنیم نه dbtest entities بنامه dbtest entities بس این نام که نامش ما کار نداریم بس این نام save میکنیم دیگه به ما میگه که این دی دیتابیس کدام تیبلز است این تیبل است صحیح تیبل است تمام تیبل ها رو میگیریم اما این بالا رو که سلکت کردیم تمام اگر جدا جدا یک دو سه دانه رو میگیری با یک قسم میکنیم و اگر میگه همه رو سلکت میکنم دیگه این میگه سلکت کنم سلکت میشه اگر کدام استور پروسیجر جور کرده باشه شورم سلکت میکنیم اگر کدام ویو جور کرده باشه شورم سلکت میکنیم صحیح تمام ویو و استور پروسیجر و هر چیز میگیریم دی بی تست مدل فینیش سکنی که تمام چیزایی جب ما دیسپلی میشه تمام تیبلایی که در دی بی تست دیتابیس است و دیگه ما و هر یکی چی جور میکنه یک کلاس جور میکنه ببینید اوجه یک تیبل است بنام جندر است یا نیست دیگه تیبل است بنام جندر بنام فکلتی اکاونت student سبجیکت تی بی سبجیکت و टीचर به هر یکی یک چیز اکاونت و टीचर و student سبجیکت و فکلتی و به هر یکی یک چیز یک کلاس است صحیح ایره سیو میکنیم ایره چی میکنیم سیو میکنیم ایره که سیف کردیم دیگه سه کنیم فیلدهای شمونمون فیلد است نی و با کدامی پروینس رابطه داره با استودنت میبینی رابطه داره با چی؟ با استودنت ریلیشنشپ داره نی همین قسم مثلا سبجیکت رابطه داره با ای و با فکلتی ایدیس نی دیگه میبینی با فکلتی و با تی بی سبجیکت بازی رابطه داره ای رابطه داره با ای و با ای این همین قسمی رابطه نداره صحیح؟ اگه بیم دیگه रेफरेंस अदर को नहीं बेम द मॉडल से को नहीं द दाखिल दईजा माय मॉडल दईजा अकाउंट फैकल्टी जेंडर माय प्रोविंस स्टूडेंट सब्जेक्ट बाहर एक चीज जोड़ शुदा क्लास پیش از پیش چی شد خود به خود ایره به ما چی کرد جور کرد دیگه میبینیم ایره پیش ما جور میکردم نه پابلیک اینتیجر گیت و ست تمام چیزا رو به ما اونا جور کرد و به ما اضافه کرد حالا من چی میکنم حالا من ضرورت ندارم که دیگه با دیتابیس کانکشن جور کنم من دیگه ضرورت ندارم که نشته کنم که دیتا ادپتر جور کنم و دیتا ست جور کنم و اسکیول کمان جور کنم بعضی چیزا دیگه من ضرورت ندارم من دیگه من ابجکت زیرا جور میکنم ابجکت زونمورا بنامی چی سب شد اول من دیگه using entity link dot models ایره میارم پایین من ابجکت زیرا جور میکنم db test entities بس اینمی نام جور شده بود نه نامش db test entity بود db is equal to new db test entities ابجکت زیرا جور کردم
حالا تمام فانکشنز تمام کلاس تیبلز دینی موجود است. تمام تیبلز در کجا موجود است؟ دینی موجود است. سعی کنید علی من میگیرم چی را میگیرم؟ لیست تیچرز میگیرم روان میکنم در کجا؟ لیست تیچر میگیرم روان میکنم در ایندکس. لیست تیچر در کجا روان میکنم؟ در اینجا روان میکنم. چه قسمی را روان کردم میتونم سعی کنم. نشته میکنم db.teachers. db. چی؟ teachers. خاص شروع خاص بند. نشته میکنم variable teachers is equal to db.teachers dot to list. نه ضرورت از بچی، نه ضرورت از با دیتا ادپتر و با دیتا ست و با هیچ چیز ضرورت نیست. من تمام تیچر از گرفتم از دی بی و او را گرفتم در چی انداختم در تیچر به نامش وریبل جور کردم او را کنورت کردم به لیست و اینی تیچر را روان میکنم در کجا؟ در ویو. اینی تیچر را روان میکنم در کجا؟ در ویو. سعی کنیم تمام کارهای ما را که سلیکت آل فرام دیس و ڈاٹ و از چیزا خلاص شدیم دی بی ٹیچرز ڈاٹ ٹو لیست. تمام ٹیچر بگی با ما بچی کنورٹ کو با لیست کنورٹ کو دو روان کو خلاص. ای چی بود؟ انتیتی فریم ورک بود که کار ما را آسان کرد. سعی کنیم اگر ما بخوایم که دا چی اضافه کنیم دا یک لیست اضافه کنیم. بای دیفالت اینی لیست هم شد، ضرورت نیست که ما دا گیر لیست جور کنیم. بای دیفالت چی شد؟ لیست شد. ایره ما دا اینجا بریک پوینت اضافه میکنم، رن میکنم، میبینیم که چی میاد این. टीचर से कोने दो रिकॉर्ड از देश दो रिकॉर्ड از کدام است اینس نمیش کیس علی عثمان از فراز کدام دیس دیگه टीचर کیس دیگه टीचर اینی نفس صحیح مما टीचर چی کرد لا صحیح टीचर ما گرفت از تمام جنجالایی که ما پیش میکردم کیوری اس کانکشن از چیزا مرا خلاص کرد. اگر من لیست نشته کنم دایرکت خودم list teacher وای ما list teacher روان میکنم دیگه. حالا میم دا کجا؟ دا ایندکس میم دا ایجا و تیچر خود ایجا چی میکنم؟ میگیرم و دا ایجا دیسپلی میکنم at model unimribbon entity link dot models dot teacher مادل टीचर میگیرم و دیجا میم چی میکنم؟ علیو نمور دیجا دیسپلی میکنم. یک تیبل جور میکنم. تیبل تی بادی دارم، تی آر دارم، تی آر تی اچ دارم و پایین در تی بادی خوب تی بادی بالا دادم نی ای تی هد است. تی هد دارم و در تی بادی دیگه فاریچ لوب بودنی یادتان است؟ فاریچ وریبل آیتم اینڈ مادل آیتم ITM و در اینجا بهم چی اضافه میکنیم؟ یک تی آر و در تی آر تی دی را و در تی دی نشته میکنیم at ITM dot item ITM dot name th our name then father name same address charam date of birth says فکر میکنم date of birth هم دار says DOB دیجا میم item dot name dot f name dot
address .dob خلاص टेबल है खुदा क्लास में थे क्लास टेबल responsive gib चीज टेबल हवर خلاص डेटा را گرفتیم حالا اگه مثلا ما یک فرما جور میکنیم و دیتا را چی میکنیم سیو میکنیم سعی کنیم که کار سیو ما چقدر ساده و آسان میشه حالا میخوایم که چی را دیتا را انسرت کنیم دیتا را چی کنیم انسرت کنیم دیجا یک بٹن اضافه میکنیم ما این انسرت دیجا یک بٹن پایین اضافه میکنیم a href is equal to teach student controller student so car as teacher پیش میبریم href student create یک دانه بنامی چی جور میکنیم create در جمعه بنامی create یک دانه چی جور میکنیم function یا action یک پس action result create return view چه return کو view मैं मैंने create a view से जोड़ में करें add view जोड़ में करें पर template हमें करें template create हमें करें वदाई किचरे में करें teacher हमें करें व data context class हमारी चीज़ db text entities ऐड में करें देखा बम्मा तैयार फील्ड हम जोर में शा माँ ज़रूरत नहीं इसके इनपुट फील्ड्स जोर करने मतलब तय करने बाय डिफ़ॉल्ट बम्मा ये चीज़ जोर कर देने तमाम चीज़ार बम्मा ची कर जोर कर माँ में गिरें सिर्फ डेटा रदाश एंट्री में करने मो सेव में करने सही डेटा एंट्री में करने मो डायरेक्ट सेव में करने तो यह स्विच बटन क्रिएट न्यू बाला क्रिएट न्यू के क्लिक करने मार में आ रहा साइज क्रिएट में करें टीचर चीज़ार एंटर में करें और रवान में करें देखा पेश आज रवान कदम बाद बाय में एक देगा चीज जोड़ करें एक देगा एक्शन जोड़ करें एक देगा फंक्शन जोड़ करें कि डेटा वाला लिखी को ना क्रिएट सेव करना ये खूब हम व्यू रिटर्न का ताले एक देगा जोड़ में करें कि डेटा वाला हम अच्छी को ना सेव करना पब्लिक एक्शन रिजल्ट क्रिएट में करें इम साइज बना में क्रिएट जोड़ में करें वो अच्छी सेव में करना बम टीचर सेव में करना अच्छी सेव में करना टीचर साइज टीचर सेव में करना टीचर के सेव कर देखा रिटर्न में करें चिरा रिटर्न रीडायरेक्ट टू एक्शन कुजा रवान को इंडेक्स खोयर तो सेव में करें खूब सेव करें सेव कर देना db बाला ऑब्जेक्ट जोड़ शो दस नहीं db डॉट टीचर्स डॉट out خلاص टीचर इंसर्ट नश्ता में करें db डॉट save changes save خلاص हाले देखा कि वो मसलन या एक रिकॉर्ड है बिग एज फॉर्म कलेक्शन या और जुदा इंसर्ट इनटू उसानीस खलास db डॉट टीचर्स डॉट टी खलास टीचर इची में कना सेव में कना वा रिटर्न को दउजा हाले मैं दकुजा द क्रिएट में मुझे बर्ज गुफ्ता कि एक्शन इज दकुजास html.begin form दई begin form बर्श में गेम कि वक्त सर क्रिएट क्लिक शुद कुजा बरो दीजे बाला का बैम
اینا سبمیت فانکشن اسنی برش میگیم اگه بالای زی کلیک شد دیگه کجا برو در کدام کنترل در کدام اکشن در کرییت به نام کرییت اسنی و در کدام کنترلر اسی در کنترلر استودنت در کنترلر چی student خلاص دا کنټرولر برو دا اکشن کریټ دا کنټرولر student اونو را کال پورا کې کال کړ ډیټا رچ می کنه سبمیټ error شد بخیر خوب شد ها چی میگه the current request for action create or control to student is begin the following action method create on the top of internet controller student controller create teacher controller ये भाई बना में स्टूडेंट जोड़ कर देम नहीं बना में स्टूडेंट जोड़ कर देम वो दे जाए ना सही http get वही चीज http post या कि get as जगह चीज post मर दे जाओ सही अले डेटा एंटर में करूँ मसलन टीचर अनामिश हैना फादर नेम अहमद एड्रेस जाबल व डेट ऑफ बर्थ 12/12/2002 क्रीटा क्लिक में करीम एनामत यानी हैना अहमद चला बस सादगी डेटा ची शुद इंदर सही आगे नमिकार वास्ते एडिट में करने वास्ते एडिट हम कदम येता नहीं वास्ते नमिकार एडिट हम कदम येता नहीं डिलीट हम कदम येता नहीं हर चीज ची कदम येता नहीं अंजाम दादा मेता सही हो द लिंक कम की क्यूरियर बरतन एक दूसरी क्यूरियर निशान में तुम देगा कि मैं खाई के लिंक है याद बिगिरिंग लिंक डिटेल ज्यादा कारदार सही लाइक साथ तो साथ रमा خلاص कदम मेता नहीं ما برتان یک چی داکومنت میتم متریال میتم مرا خودتان بخوانی که شما تا لینک یاد بگیرید خب دیدی که ما چه قسم انزرت کردیم صحیح انزرشن چه قسم کردیم همین قسم دلیشن میشه همین قسم اپدیت میشه این چیزا با واسطه زینمی با آسانی میشه ما مال یک چیز دیگر کما که برتانی کیوری را یک دانه نشته کنم که ما مثلا از بجایزی که همه टीचर سلکت میکنیم همه टीचर سلکت نمیکنم همه टीचर سلکت نمیکنم یا مثلا همه فیلدز سلکت نمیکنم یا مثلا دیگه ویر ده کجا نشته کنم टीचर ویر ده کجا نشته کنم یا مثلا تنها نام टीचर و ادرس टीचर سلکت میکنم اینمی کارا رو چطور میکنم سیکن نشته میکنم وریبل teacher is equal to from t n database dot db dot teachers db dot teachers where t dot id is equal to مثلا do is equal to مثلا چند do حالا نشته میکنیم select امر select نمیکنیم چی را select میکنیم select new t dot name و t dot address ये दो चीज़ें सेलेक्ट करें خلاص خو एरर चला में था select new वही राले में करें कन्वर्ट में करें बची टू लिस्ट बलिस्ट कन्वर्ट में करें خلاص क्या करें
फ्रॉम टी एक वेरिएबल में थे फ्रॉम टी वेरिएबल हर नाम के में थे टी हर चीज़ के में थे सही ये ज़रूर नहीं इसकी रची नाम में थे फ्रॉम टी एन दची द डी बी टीचर्स आर टेबल रख शुमा सेलेक्ट में को नूर नशना में कनी वियर सिंटैक्स इज वियर टी डॉट आई डी इज इक्वल टू हर चीज़ मसलन एक दगा इची में थे एन डिनामिक एक दगा कसम ची में थे एक दगा कसम कंडीशन हम में थे ये दगा कंडीशन तान में थे मसलन टी डॉट डेट ऑफ बर्थ मसलन मसाई बैक चीज़ें दगा कंडीशन तान में थे बाज़ अले अगर हमारा सेलेक्ट में कोनी खुद निश्ता में कोनी सेलेक्ट ची तना निश्ता में कोनी सेलेक्ट टी सेलेक्ट टीचर आके हमारा सेलेक्ट में कोनी नहीं सेलेक्ट ची टी हमारा सेलेक्ट में कोनी अगर हमारा सेलेक्ट ना में कोनी लेकिन बाज़ निश्ता में कोनी सेलेक्ट न्यू काउस शुरू काउस बंद दीजी बंद कामा दीजी अले निश्ता में कोनी की अगर नाम ऐसा बदल में कोनी मसल निश्ता में कोनी नेम मसाई में ऐसा बची टी डॉट नेम सही फादर नेम मेरे किस्म निश्ता में कोनी फादर नेम इज इक्वल टू टी डॉट एफ नेम मी किसी में देखा रहा मगर मैं कहीं सेलेक्ट करूँ बड़ी तरीके से मैं करूँ मैं सेलेक्ट में करूँ और जो चीज़ में करूँ मेरा रवान में करूँ सही आले या क्या पे देखा कि जा मसाले परफॉर्मेंसेस मसाले चीज़ परफॉर्मेंस दही जमा में भी नेम कि मैं एक बटन हम क्लिक में करूँ मुकम्मल पेज में रिफ्रेश में मुकम्मल पेज लोड में मुकम्मल पेज में लोड में अगर मैं कहीं कि खुद अजी निजात बती मुसरफ एक बख्श लोड करूँ و سرور لود نباید چی نباید پرفورمنسش خوب شد ما از چی استفاده میکنیم اجکس از چی استفاده میکنیم اجکس نام اجکسش نیدخل حتما ما دیگه در اجکس دیتیل نمیرم صرف چه قسم با واسطه اجکس میگیریم که چی را که فیل میکنیم اینی دراپ داون علی فیل میکنیم با واسطه چی با واسطه اجکس بخاطر زو ما دیتا را در فرمت جیسان روان میکنیم در فرمت چی روان میکنیم JSON ده فرمت جی اوسان یک فंक्शन जोड़ में करें पब्लिक JSON रिजल्ट अले ची रिजल्ट JSON रिजल्ट चला क्यों जे चिरा रवान में करें JSON रवान में करें JSOन के रवान में करें गेट फैकल्टी चिरा में करें फैकल्टी रे में करें तमाम फैकल्टी रे में करें ये जे रिटर्न में करें चिरा JSOन रिटर्न में करें ताले चीज़ें ना गिरफ्ते हैं देखा JSON request behavior dot allow get हो मैं हम दही जो डेटा रचे किस्म में गिरें सादा उन्हें मुकसम वेरिएबल फैकल्टी ची फैकल्टी इज इक्वल टू वेरिएबल ची फैकल्टी इज इक्वल टू निश्ता में करें db डॉट फैकल्टीज डॉट टू लिस्ट डॉट ची टू लिस्ट वही जो चीज़ रवान में करें फैकल्टी रवान में करें खलास फैकल्टी रे बरश रवान में करें फैकल्टी रे ची में करें दौजा रवान में करें अले बखतर जी कि फैकल्टी रे दईज रवान करें माँ एक डेटा रबीरे माँ मैम दईज एक फोल्डर जोड़ में करें दई ऐड फोल्डर ची न्यू फोल्डर वो फोल्डर नाम में थे माई स्क्रिप्ट बखातर जावास्क्रिप्ट है खुद ये फोल्डर नाम में थे माई स्क्रिप्ट नाम में थे जावास्क्रिप्ट नाम में थे ची नाम में थे टेस्ट जेएस खलास दही जमा मले कोड होनश्ता में करें कोड तैयार मौजूद है ज़रूर नहीं इसकी रमबा नश्ता करूँ माजी जदा दया संफकार कर दें मुनम कोड ही दीजिए म्यारम जावास्क्रिप्ट जो क्यूरी को कम के बला दसे ने ज़्यादा बला दसे इंशाल्लाह होमेम तैयार दीजिए मौजूद है ना इनमें एक फंक्शन इनमें कोड कॉपी में करूँ और कुछ में आरम दीजिए जैसा कोई चीज़ फंक्शन नाम में थे फिल फैकल्टी फिल ची फैकल्टी इची कार में कोनी कार में कोने कि मैं अवल दफा लूट छुती नहीं फंक्शन काल में कोना बार अवल के लूट छुट डायरेक्ट की फंक्शन ची में कोना काल में कोना ये फंक्शन ची में कोना दी फंक्शन का मिसा कोना ये फंक्शन एजेक्स फंक्शन है चीज एजेक्स कि दई मा यूआरएल में ती चिरा में ती यूआरएल कोदम एक्शन काल में कोने एक्शन कोदम दा कोदम कंट्रोलर स्टूडेंट द स्टूडेंट कोदम मस
get faculties بخیال get faculties بنام get faculties नहीं هنا get faculty بنام زیز نام دیجه get faculty جسان شد دیجه type post type چیز post و content type ما چیز موضوع چیره روان میکنیم ازیجا اگر روان میکنیم جسان روان میکنیم و ازوجه به ما پس دیتا تایپ ما چیز ازیجا جسان روان میکنیم و ازوجه ما پس روان میشه به چی روان شه و جسان روان شه ازوجه جسان میگیریم اگر ازیجا روان میکنیم چی روان میکنیم جسان روان میکنیم و اگر کدام دیتا را روان میکنیم دی بخش دیتا را روان میکنیم صحیح دی بخش چی روان میکنیم دیتا را این پار داره که سکسس است یا که ایرر است او دیگه چیز کمپلیت است سکسس وقتی که دیتا روان شد پس سکسسفولی به ما دیتا رسید اینی بخش کار میشه اگر دیتا دی دوران ایرر به وجود آمد اینی بخش کار میشه و در هر دو حالت کمپلیت کار میشه اگر روان شد نشد کمپلیت چی میشه کار میشه فعلا ما در ایرر کار نداریم ما در چی کار داریم در سکسس کار داریم ما در چی کار داریم در سکسس کار داریم دیگه ما کدام یوآرل کال میکنیم student کنترلر student فنکشن get faculty ایره کال میکنیم و ای به ما پس روان میکنه چی را ای به ما پس روان میکنه دیتا فکلتی را دیتا فکلتی که به ما آمد می دیتا فکلتی را میگیرم دیجا دینی دراپ داون ده کدام دراپ داون دینی دراپ داون که آیدی دادیم یا ندادیم ایره آیدی ندادیم یا دادیم اینه DDL فکلتی دی دراپ داون میم و ایره چی میکنم اولی دراپ داون چی میکنم امتی میکنم دراپ داون چی میکنم امتی میکنم بعد از او دراپ داون که امتی کردم دی دراپ داون اپند میکنم سه کنی فار ایچ لوپ است این ریزلت یک دیتایش گرفته میرم و ده چی دی DDL فکلتی اضافه میکنم آیدی را و نام فکلتی را میبینم که فکلتی دو فیلد چی داره فکلتی دو فیلد چی داره آیدی و نام داره آیدی و نام دوجه چی میکنم شو میکنم سشت الان میم ده کجا ده اندکس میم ده ایجا ده پایین از همه پایین ای که ده کدام ای را اضافه میکنم رفرنسش اضافه میکنم و رفرنس دیگه چی را اضافه میکنم ده ایجا سه کن اسکریپت ما چی دارم جکیوری دارم جکیوری رفرنس جکیوری را اضافه میکنم جکیوری یک رفرنس بوسترپ هم اضافه میکنم دو و رفرنس فعلا که اینی را ما جور کردم ای را اضافه میکنم سی یار سی را چی میکنم اضافه میکنم بالا اول باید جکیوری و بوسترپ اضافه کنم که چرا جکیوری را اول اضافه نکنم ای تست جیس بعض فنکشن های جکیوری را استفاده میکنم دیجا ای را اگر ما اضافه و در شروع اضافه نکنم باز چی میتا ایرر میتا بیایی که را لی رن میکنم سیس بیایی میجه کدام ایدیت کرده بودیم ما را جور نکرده بودیم ما هم ده ایجه میبینیم که دیگه چیزی دیتا نامده نی رایت کلیک میکنیم ایرر را چطور پیدا میکنیم دیگه انسپکت میکنیم الیمنت انسپکت میکنیم میریم در کنسول ایجا ایرر است ایرر چی میگه فیل تو روز ریسولو with the status of چی internal ایره میگه کال کده نمیتانی می فنکشن نمیگه کال کده نمیتانی دیگه بخاطر ایزی میم دیگه لیزی لودنگ از بین میبریم میم the student controller دیگه db.configuration.proxy creation enabled is equal to false
چی میکنه دیگه گپ میزنیم یک دفعه سعی کنیم که ارر ما حل میشه. احمد یعنی صحیح دیتا را از کجا گرفت؟ این به واسطه چی گرفت؟ به واسطه اجکس. به واسطه چی گرفت؟ به واسطه اجکس. وجه یک دا شروع یک دانه فیل دیشه صورت در کده. بعد از اینکه امتی کنه یک دانه دیگر هم اضافه میکنیم. یک دانه را اضافه امتی کرد. بعد از امتی شدن چی میکنیم؟ اضافه میکنیم یک اپشن ویلیو میتیم چی؟ ویلیو میتیم 0 و HTML میتیم چی؟ HTML میتیم select. صحیح شد؟ حالا یک دانه را select. صحیح؟ اینم به واسطه اجکس ما انزرشن هم کده میتانیم، به واسطه اجکس ما دلیشن هم کده میتانیم، به واسطه اجکس ما این تیبل هم فیل کده میتانیم. میره به واسطه اجکس ما فیل کده میتانیم. به واسطه چی؟ اجکس. اجکس خوبیش چیست؟ اجکس خوبیش است که سپید زیاد است. سپید چیست؟ زیاد.